بله، شما شاهد هستند که 20 سال قبل افغانستان زیر اشغال آمریکایی آمد و درآمد و یک جنگ ناخواسته بالای مردم افغانستان تحمیل شد و مردم افغانستان هم به اساس آزادمنشی و مفکوره و ایمان خود که دارن به خاطر آزادی قربانی دادن، جهاد کردن و خداوند جل جلاله نصرتشان کرد و پیروزی بسیار بزرگ آمد. پیروزی تنها از افغانان نیست، از تمام مسلمان است، به خاطر که مسلمان ها هم در این معرکه و مبارزه با افغان ها بودن، دعا کردن برشان، مشوره های نیک دادن برشان. بر صورت آل حرف اساسی ما است که بین مسلمان ها کدام منازعات و جنجال ها و جنگ هایی که است، برای راه های حل معقول پیدا شد تا مسلمان ها در بین خود تضعیف نشن و مورد تخت تاز دیگران قرار نگیرن. دومی است که همیشه اگر اقدامات میشه به خاطر رهایی از ظلم و مظلومیت، باید توکل به الله جل جلاله داشته باشند، باید راه های حل از علما بپرسند و در کل رهبری علما بسیار مفید و مفید است که ما در افغانستان تجربه کردیم و یک الگو و نمونه بسیار خوبی شده میتونه. یک کتله بسیار خرد و بسیار خشن در افغانستان به نام داعش چند سال قبل سر بالا کرد. اگرچه امارت اسلامی افغانستان با وجود که با آمریکایی ها و پیمانانشان داخل معرکه و جهاد بود، با داعش هم رزمید و آنها را حضور فیزیکیشان از بین بود. در بعضی ساحات خفیه و بسیار پنهان آنها فعالیت دارند و مفکوره آنها مفکوره تکفیری هستند و انسان ها را میکشند، به این لذت میبرند و همی برشان دستور داده شده. بر صورت گروهک تکفیری یک تعداد بسیار کم هنوز در افغانستان مانده و حملاتشان بسیار کم است. یعنی در کدام روز اگر آنها کدام جنایتی انجام بده و هم در یک جایی که ملکی باشه، مسجد باشه یا مکتب باشه یا گلدان باشه یا یک جای کاملا که مسئولیت قبلی نداشته باشه و یک جنایت است و جنایت هم در کشورهای مختلف انجام میشه، ولی امارت اسلامی انشالله جلوش میگیره تا به حال بسیار از عملاتشان خنثی کرده و افراد بسیار کلیدی و مهمشان از بین رفته. بله، بسیار جای تاسف است. واقعا هم افغان‌ها از حال که در یک سال گذشته و 2 سال و 20 سال گذشته بسیار در مظلومیت قرار داشتند. مردم کشته میشدند، زندگی خود را از دست میدادند، امنیت نداشتند، امنیت فیزیکی و روانی نداشتند. حالا که اطمینان آمده مردم افغانستان از جنگ بیرون شدن، مظلومیتشان پایان رفت، کشته نمیشن، تلفات نمیبینن، یک نظام پاسخگو به وجود آمد، نظام شفاف، نظامی که فساد او نیست و همچنان امنیت تامین کرده. متاسفانه کشورهایی که دایه حقوق بشر و صداهای بشریت را بالا میکنن، آنها هنوز نگذاشتند که به رسمیت شناخته شود. در اینجا دست غرب است، آنها نمیگذارند که یک حکومت اسلامی به رسمیت شناخته شده باشه و همکاری با آنها شود. با وجود از اینکه امارت اسلامی افغانستان تلاش نهایی خود را کرده و میکنه، ولی متاسفانه بعضی فشارها اعمال میشه و دیگر کشورها یا کشورهای اسلامی و کشورهای همسایه و کشورهای منطقه ما، آنها هم بعضی مشکلات خود و بعضی نزاکت ها را با آمریکا دارن که مانع شده تا به حال امارات را به رسمیت نشناخته. هیچ علتی نداره، بدون کدام دلیلی آمریکا این پول مردم افغانستان اضافه تر از 9 میلیارد دلار به آمریکا انتقال شده بود، در یک بانک امانت مانده شده بود به خاطر حفاظت و به خاطر دلایلی که در وقت وجود داشت. زمانی که تحولات آمد، آمریکا او پول را بلاک کرد و اکنون هم اجازه نمیده که او پول مورد استفاده قرار بگیره. اگرچه او پول پشتوانه افغانی است، کرنسی افغانستان همین پشتوانهش است و او قسم استفاده نمیشه که او در مسائل روزمره استفاده شود، ولی سرمایه مردم افغانستان است. این را هم بلاک کردن و همچنان بانک ها را هم تاجرات سرش واضح کردن. بانک هایی که از افغانستان پول را انتقال میتن به بیرون یا از بیرون پول میاد به افغانستان، به اوجا مشکلات فراوان را ایجاد کردن که هم ظالمانه است و ما خواهان هستیم که رفع شود. هدف اساسی و اصلی همی است به نظر ما که آنها نمیگذارن افغانستان یک حکومت قوی داشته باشه، امنیت در اوجا، ثبات در اوجا برقرار شود و با وجود از اینکه امارت اسلامی بارها با آنها تصریح کرده که ما میخواهیم حکومتی داشته باشیم با تمام جهت‌ها و کشورها روابط حسن داشته باشه، با کسی تهدید از افغانستان متوجه نیست
و افغانستان به خاطر افغان ها است و ما کشور آباد می سازیم، امنیت تامین میکنیم. این به نفع تمام منطقه است و کشورها هم باید تشویشی نداشته باشند، ولی متاسفانه آنها میخواهند نظام را تضعیف کنند تا بار را نگذاشتند که بعضی اقدامات تجارتی و اقتصادی صورت بگیرند. وضاحت ما است که اول حقوق بشر در افغانستان کاملا تامین است. ما یادآور شدم که 1 سال پیش یا 2 سال پیش در افغانستان روزمره 200 تن انسان کشته میشد. حالا 1 تن کشته نمیشه. این حق است که تضمین شده. 2 سال پیش در افغانستان هزارها تن زندانی بودن بدون کدام موجب، زندانی سیاسی بر اساس مخالفت با اشغال در زندان بودن. هزاران تن با شک هم برده شده بودن، با شبهه هم برده شده بودن. خانواده هایشان به سرپرست مانده بود. اطفال در خانه هایشان مورد حملات قرار میگرفت، بمبار میشد و جنگ میشد، بالایشان شهید میشدن، خانم‌ها شهید شدن. حال هیچ از اون مسائل نمانده، مسئولیت کامل به افغان آمده و کدام تهدید بر زندگی افغانستان افغانان متوجه نیست. حقوقشان تامین است. به خاطر اعطای حقوق آنها هزارها محکمه در ولایت و ولسوالی ها به خاطر خدمت به مردم فعال شدند. هر حقی که کسی اگر شکوه داشته باشه به محکمه مراجعه کنه و حقوقشان تضمین میشه، داده میشه. و همچنان مسائل تعلیم هم در افغانستان تمام پروسه تعلیمی از 30% به 100% رسید. قبلا 30% که در شهرها وجود داشتن تعلیم وجود داشت، در ولسوالی ها، قریه ها و اطراف و اکراف هیچ مکتبی وجود نداشت، هیچ مدرسه وجود نداشت، هیچ دستگاه تعلیمی وجود نداشت. امارات اسلامی که آمد در تمام افغانستان پروسه تعلیم را گسترش داد، با ولسوالی ها، با قریه جات، یعنی 100% دامنه تعلیم وسیع شد. همچنان پانتون ها در تمام افغانستان فعالیت 141 یا 42 پانتون داریم، تمامش فعالیت دارن همه حاله. بچه ها هم درس میخوانند، خانم ها هم درس میخوانند در اصول شریعت اسلامی. یک بخش از مکاتب که از صنف 6 تا 12 است، او هم به خاطر از اینکه نصابشان درست‌تر شود، مسئولیت فیزیکی خانم ها و عزت و عفتشان درست‌تر حفظ شود و به خاطر از اینکه بعضی تشویش‌هایی که خانواده ها دارن، افغانستان کشور است که بعضی فرهنگ‌ها در وجود داره، بعضی روایات وجود داره، بعضی حساسیت‌ها در موضوع مسائل ناموسی وجود داره. به خاطر حل همین مسائل یک طرز العمل درست ساخته میشه، این هم اجازه داده میشه و سرش کار جریان داره. امیر بانه ساختن تا به حال را اتهامات وارد میکنن که در جا حقوق بشر نیست، حقوق خانم نیست، در حالی که تمام ارگانایی که ضرورت دارن خانم‌ها در اونجا کار میکنن، صحت عامه تمامش کار میکنن، در تحصیلات عالی بخش تمام اوناس را خانم‌ها رهبری میکنن، معارف تمام بخش تعلیم و تربیت بخش اوناس را خانم‌ها رهبری میکنن، در پلیس خانم‌ها هستند، در میدان‌های هوایی هستند، در بانک‌ها هستند، در پاسپورت و تذکره که داده میشه و اعطا میشه بخش خانم‌ها رهبری میکنن. هیچ را به مد نظر نمیگیرن، بس اتهام ناحق وارد میکنن و فشار اعمال میکنن به بانه‌های مختلف که نادرست است و پروپاگاند است. رهبران و مسئولین حکومت تا حالا مورد کدام معامله قرار نگرفتن و این گروه که تروریستی به نام داعش که است یا گروه که خشن، آنها قوت نیروی ندارن که مردمی را که مسئولیت دارن، امنیت دارن او جا را هدف قرار، او نیروی ندارن. البته متاسفانه بعضی از علمای کرام ما حملات بالایشان شد در مساجد. یک عالم بسیار زبده شیخ رحم الله صاحب در مدرسه خود مورد انفجار قرار گرفت، شهید شد چند قبل. یک عالم بسیار مشهور در هرات مولانا انصاری صاحب در مسجد خود، در دروازه مسجد خود به شهادت رسید. همچو عملات را بالای مساجد و علما انجام میدن که او با اساس قبلا گفتم که مفکوره تکفیری داعش و گروه خارجی است که بسیار مفکوره خشن داره، ولی آنها هم تضعیف شدن، به دهها حملاتشان خنثی شدن و بزرگایشان هم گرفتار شدن، زندانی شدن و از بین رفتن. زمانی که تحولات آمد در افغانستان و آمریکایی ها بیرون شدن، امارات اسلامی کار بزرگی کردی بود که عفو عمومی را اعلان کرد. تمام کسایی که در نظام کار میکردن، در بخشای امنیتی مردم کشته بودن، قتل کرده بودن، در جنایات دست داشتن، آنها را تمامش عفو کردن و بارها و مکررا اعلان صورت گرفت که هیچ کس از افغانستان بیرون نشه، هیچ کس مورد تهدید قرار نمیگیره. متاسفانه همون زمان آمریکایی ها و بعضی کشورهای دیگری و غربی اعلان کردن که هر کس اگر به غرب و به آمریکا و به اروپا میره، تیارای ما برشان استاد است و یا راه ها را برشان میسنجیم، ویزا میتیم و سهولت ها میتیم.
امو زمان بعضی مردم فرار را ترجیح دادن. فرار هم از خاطر موضوعات امنیتی نبود، صرف به خاطر از بود که در اروپا زندگی کنند، در غرب زندگی کنند. یک تشویق ناحق شده بودند. آنها را آوردن در بعضی کمپ ها در بعضی کشورها جابجا کردن و حال هم کسایی که میبراین یا میرن به خاطر همین حرف است که آمریکا برشان اعلان میکنه هر زمانی که شما بیاین ما برتان پناه میدیم، یا بعضی کشورهای دیگر، ولی آنها را دچار مشکلات ساختن. در افغانستان برای هیچ کس مشکلی نیست. امارات اسلامی افغانستان یک کمیسیون تماس را ایجاد کرد که کسی اگر تشویشی داشته باشه با کمیسیون تماس بگیره، با مسئولیت کامل پس بیاید به وطن خود برگرده. بسیار از بزرگای نظام قبلی آمدن در آخر در خانه های خود زندگی میکنند. با هزارها اسکر و پلیس و کسای استخباراتشان در اطراف و اکناف ولایات زندگی میکنند. هیچ کس مورد کدام خطر قرار نگرفته و یک واهمه است و چیزی است که به تشویق بعضی کشورها متاسفانه چه چیزی شده. یک چیز را ما بگویم، به وضعیت اقتصادی از دو سال به ایسو در تمام جهان با مشکل مواجه است. زمانی که مسائل کرونایی آمدن، شرکت ها کارهای خود از دست دادن، تجارت ها خراب شد، یعنی یک گرانی و گرانبهایی در تمام کشورها آمد. یک دو، افغانستان قبلا هم جنگ کوبیده بود، یعنی 43 سال از افغانستان جنگ است. زمانی که جنگ باشه، منابع وجود نداشته باشه، طبعا اقتصاد ضعیف می باشه. سومی که بعضی تاثیراتی که وضع شد به بانک ها یا پول مردم افغانستان منجمد شد، این هم یک تاثیر خود بالای اقتصاد کشور داشت. ولی امارات اسلامی افغانستان تانست با تمام مشکلات مبارزه بکنه. در افغانستان کدام حالت اقتصادی که فعلا است، این هم از کشور پاکستان که بهتر است و هم از کشور ایران که بهتر است. در ایران و پاکستان مشکلات اقتصادی بسیار فراوان است، یعنی قیمتی است. مواد غذایی اونجا قیمت است، مواد دوا و چیزا قیمت است. در افغانستان نسبتا ارزان پیدا میشه. دوم، کرنسی افغانی، پول افغانی قیمت خود را حفظ کرده، تا در روزهای اخیر بلند شده. و بعضی کارهای بسیار بزرگ در پلان است که امارات اسلامی آغاز کرد. بودجه امارات اسلامی افغانستان از خود تمویل شد تمام سال بودجه را، یعنی 8 لک مامورین را معاش میده، 5 لک مامورین ملکی، 3 لک هم نظامی ها، با آنها معاش و تغذیه میرسه. یک پروژه بسیار بزرگ به نام قشتیپه در بلخ آغاز شد. همچنان استخراج کانا جریان داره، جلب سرمایه جریان داره. یعنی ما تانستیم که وضعیت اقتصادی را مهار بکنیم و این در سالهای آینده انشالله بیشتر میشه، چون فعلا فساد وجود نداره، شفافیت بسیار واضح وجود داره و انشالله اقتصاد ما رو به تقویت است. منابع خود ما یک شرکت نو به نام افغان سرمایه، یعنی سرمایه افغان فعال شد، اعضا داره، سهم دارن. آنها هم فعالیت خود نو آغاز کردن که انشاءالله در سالهای آینده تقویه میشن. بعضی شرکت های دیگری هم تشویق شدن که بیان سرمایه گذاری بکنن در عرصه معادن، در عرصه سنگ زغال، در عرصه نفت، در عرصه تجارت. باید آنها سرمایه گذاری بکنن که ما هنوز هم چشم بر راه هستیم، وضعیت اقتصادی بهتر خواهد شد. 100% قبلا که ما نبودیم یا تحولات نامده بود، تمام سرمایه‌گذارا با خطر مواجه بودن. قطار موترها را با خود داشتن، اسلحه با خود داشتن، در موترها زره میگشتن و بسیار خطرات برشان مواجه بود. مالشان دزدیده میشد، در راهها برشان راه گرفته میشد، سرقت میشد، اخاذی پول میشد، بسیار مشکلاتی. ولی زمانی که امارات اسلامی افغانستان آمد، تمام وضعیت کنترل شد. حتی تجارا یکیشان هم در موتر زره نمیگردن، موتر عادی را استفاده میکنن و قطار محافظین را با خود ندارن، اطمینانا در هر جا میرن و میگردن، شب و روز در ولایات میرسن. حتی ولسوالی ها چیزای تولیدات خود با ولسوالی ها رساندن، بسیار فایده هم کردن از اینها. با سرمایه‌گذارا هم ما دعوت میدیم که هر کس اگر در افغانستان می سرمایه او هم مسئول است، خودشان هم مسئول است، هیچ کدام مشکلی برشان وجود نداره و افغان‌ها همکاری بکنن و همچنان مفاد مشروع هم بکنن. بعضی مصائب در سال گذشته آمد، زلزله آمد، در چند ولایت ضرر رساند، مردم هم تلف شدن، خانه ها بسیار تلف شدن و اموال خود از دست دادن. بعدن سیلاب ها پشت سرش آمد، او هم ضرر زیاد به مردم رساند. بعضی آفات های دیگری هم امراض آمدن، ولی الحمدلله که شورای اسلامی در از ترکیه با ما زیاد همکاری کرد. مردم ترکیه هم ملت دوست کردستان تمامشان با ما بسیار همکاری کردن و در محاصره وقت کمک های خودم رساندن. حالی هم در با یتیمای ما در ایتام ها ساختن، کمک میکنن، تغذیه میرسانن به مردم چاهای آب ساختن. یک کمک بسیار
بسیار وافر و خوب و غنامندی و همچنان حکومت ترکیه هم با ما در اوایل کمک‌هایشان رسید. بسیار متشکر هستیم و افتخار میکنیم که همچون دوستایی را داریم. پیام ما به تمام کشورهای اسلامی که برادرای ما هستند، با تمام سیاسیون در کشورهای اسلامی است که افغان‌ها برادر شما هستند، در حالت مظلومیت قرار دارند که از جنگ نو بیرون شدند، مشکلات را پشت سر گذاشتند، تمام امکانات خود را که دارند با ما امکانات با افغان‌ها همکار باشند، در عرصه سیاسی ایجاد تماس‌های دیپلماتیک قوی با ما تماس داشته باشند، یک در عرصه انتقال سرمایه به افغانستان و تجارت و رونق رفت و گرفت ایره همکاری بکنن، در عرصه همکاری با غربا و مساکین و یتیم ها از طریق مؤسسات خیریه خود با ما همکاری بکنن. از ملت های مسلمان هم میخوایم که برادرای مسلمان خود در افغانستان فراموش نکنن، آنها برای تمام مسلمان ها افتخارات را کسب کردن، به اشغال بسیار بزرگ را شکست دادن و یک الگو هم به تمام است، یک افتخار هم به تمام است و یک نظامی را ساختن که نظام اسلامی است. حق داره که باید امراش همکاری صورت بگیرد. در این صورت پیام ما با کشورها با سیاسیونی است که افغان‌ها را فراموش نکنند و قسمی که بعضی کشورها هنوز هم کمک دارن میکنن با ما تماس بسیار مثبت و علاقه خوب دارن، سفارت‌هاشان فعال است، کارشان جریان داره، هنوز هم بیشتر کنن همکاری خود را تا بتانیم ملت واحد با هم به درد هم برسیم و مشکلات هم را حس کنیم و تماس بسیار پر اعتماد و پر افتخار و آرام داشته باشیم. بعد از اینکه تحولات آمد ما اعلان کردیم و در پیمان دوحه هم همچنان آمده بود که آمریکا او زمان دشمن ما بود، کشور ما را اشغال کرده بود، مردم را میکشت، همچنان هم پیمانانشان. زمانی که جنگ از بین رفت و مفاهمه و مذاکره کامیاب شد، ما دشمنی ما با کس نیست، ما این صفحه را دور دادیم، صفحه نو جدید را آغاز کردیم. با اساس همین موقف امارت اسلامی باید تمام کشورها از ما هیچ تشویشی نداشته باشند، با ما همکار باشند و ما میخوایم به تمام کشورها از جمله آمریکا و اروپا هم علاقه بسیار خوبی داشته باشیم که مورد اعتماد طرفین باشه و تعامل خوبی سیاسی با هم داشته باشیم. همچنان روابط اقتصادی برای سرمایه‌گذاری با آمریکایی ها دعوت دادن که بیان در افغانستان سرمایه‌گذاری بکنن، با اروپا دعوت دادن که بیان در معادن در بخش‌های مختلف برایشان زمینه کار و مفاد هست مشروع بیان با ما تماس بگیرن و زمینه سازی بکنن. بر صورت یک پیام بسیار خوب و عالی است. خدا کنه که آنها بشنون و بعدی پیروی بکنن.